سلام عزیزان، امروز میخوایم یه زرشک پلوی مجلسی با تمام نکاتش بهتون بگم، مخصوص عروس خانوما و اونایی که دوست دارن بهترین غذاها رو تو خونه خودشون درست کنن. با من همراه باشید. بهترین زرشک پلو به همراه سس مخصوص. مواد لازمش: مرغ، پیاز رنده شده، هویج، فلفل دلمه، زعفران، کره، شکر، رب گوجه، روغن، آب، نمک، ادویه ها شامل زردچوبه، فلفل سیاه، پودر سیر، پودر هل، پودر دارچین و کاری. برای شروع مای تاوم رو میذاریم روی گاز. یکم روغن و یکم کره به مای تاومون اضافه میکنم. من مرغم رو از قبل با ادویه‌ای مثل زردچوبه و فلفل مزه دار کردم. شما میتونید همین کارو بکنید، خوشمزه تر میشه. من برای خوش رنگ شدن مرغمون یکم زعفران به تاوه اضافه میکنم. وقتی تاوه به این داغی شد و روغن روش کاملا داغ شد، میایم مرغمون رو میزنیم توی تاوه. میتونید تو زرشک پلو مرغتون رو کورتر، یعنی مثلا اون رو به دو قسمتش کنید تا زودتر پخته بشه، یا از مرغای کوچیکتر استفاده کنید برای پخت. زمانی که یه طرف مرغمون طلایی شد برش میگردونیم تا طرف دیگه‌ش هم طلایی بشه. من اینجا پوست مرغمو کندم، شما میتونید بکنید، در اگه دوست ندارید میتونید پوست مرغ به مرغتون باشه. وقتی مرغتون سرخ شد از توی تاوه درش بیارید. اینجا میایم یک کم روغن دیگه اضافه میکنیم و پیاز رنده شده‌مون رو ادویه هامون: زردچوبه، فلفل، پودر سیر و کاری، نمک اضافه میکنیم. دارچین و هل برای آخر کار. ادویه‌تون رو همیشه یکم تو روغن تفت بدید تا عطرش آزاد بشه. یکم که تفت خورد و خامی پیاز در اومد، ربتون رو اضافه کنید. سعی کنید تو غذاهایی که ادویه‌های معطر میخوایم بریزیم مثل دارچین، هل یا حتی زعفرون، سعی کنید تو اواخر پخت اضافه کنید، چون این ادویه ها و زعفرون با حرارت دیدن عطرشون کم بشه. و بهتره که تو بیشتر غذاها، یعنی خودم از تو همه غذاها این کار انجام میدم، نصف ادویه هامو اول کار میریزم، نصف ادویه هامو آخر کار.
یکم آب اینجا اضافه میکنم تا رنگ به گوجه یکم باز بشه. اگه دوست داشتین شکر اضافه کنیم یکم الان اضافه کنیم. من حدوداً یه قاشق اضافه کردم. اینجا میام هویج و فلفل دلمه‌مو اضافه کنیم. میتونید مرغتون رو با یه دونه پیاز، نمک و فلفل و یکم آب نیم پز کنید و این مواد رو بهش اضافه کنید. فلفل دلمه ها رو من قبلا خشک کردم و توی شیشه میریزم، یکم سیر و تا روش رو روغن میپوشونم میذارم. این فلفل دلمه ای واقعا برای خیلی از غذاها خوشمزه و خاصه. اگه دوست داشته باشید میتونید درست کنید، به خصوص برای ساندویچ‌ها چون عطر بی‌نظیری داره و همیشه دم دستتون هست. نیاز نیست که همیشه فلفل تازه توی یخچال داشته باشید. الان میایم آبمون رو اینجا اضافه میکنیم به موادمون. گفتم میتونید مرغتون رو بذارید نیم پز بشه با پیاز و ادویه ها و نمک و این سس رو بذارید بجوشه و اواسط پخت مرغ بهش اضافه کنید. ولی من اول اضافه میکنم. مرغ سرخ شده رو به مایتابمون اضافه میکنم. میتونید یکم از مواد روش بریزید و در ظرفتون رو بذارید تا مرغمون کاملا بپزه و جا بیفته. آخرای پخت زعفران، پودر هل و دارچین رو بهش اضافه میکنیم. در ظرف بذاریم تا کاملا بپزه و سسمون غلیظ بشه. خب ببینیم مرغمون الان در حال پختنه. من از مواد که توی کاوه هست توی مرغ می‌ریزم و میذاریم مرغمون یه ربع دیگه بپزه تا کاملا سسش غلیظ بشه و مرغمون پخته و خوشمزه بشه. برای درست کردن یه زرش پلو عالی نیاز به یه زرش که خوشمزه داریم که برای تهیه‌اش میایم مایتابه رو گاز میذاریم، یکم روغن، یکم کره، سعی کنید قبل از اینکه کاملا روغنتون داغ بشه زرشک رو اضافه کنید، چون اگه روغن داغ بشه بخواید زرشک رو اضافه کنید زرشکتون سریع میسوزه. یکم که زرشک سرخ شد شکر، من از یکم خلال بادیوم و خلال پسته هم استفاده کردم. شما میتونید استفاده کنید، دوست نداشتید ایرادی نداره. یک کوچولو زعفرون، اینم یه زرشک خوشگل و خوشمزه و مجلسی مخصوص سرش برای زرشک پلومون. میایم اینجا یکم از برنجمون رو به زرشکی که قبلا آماده کرده بودیم اضافه میکنیم. الان
میبینید که کاملا آب مرغمون تبخیر شده و سسمون که افتاده، مرغمون پخته شده. میریم برای مرحله نهایی که تزیین و کشیدن غذاست. برنجمون رو انتقالش کنیم. اینم یه زرش پلوی خوشمزه و خاص مجلسی. امیدوارم که درست کنین و از خوردنش کنار عزیزاتون لذت ببرین. اینم لحظه خوشمزه زرش پلو. مطمئنم که از خوردنش لذت میبرین.